Hey there, how are you doing today? Hope you're doing great. In this session, I'm gonna talk about the word the, which is the most common word in English. And of course, it's the only definite article. Articles, and specifically the, is the only grammar topic I've seen makes the students very angry and confused. Why? Because there are hundreds of rules about using the, and every rule has its exceptions. Of course it has, it's English. Today I'm not gonna talk about all the rules because I'm not gonna give you headache, but I'm going to give you some most important topics and the most important rules that you will need to use the accurately. So let's get started. همونطور که در ابتدای درس گفتم قرار هست در مورد definite article the صحبت کنیم. خب اول از همه اصلا ببینیم definite article چی هست. قطعا همتون خیلی جاها با حرف the برخورد کردیم و خیلی وقتا هم ممکنه توی تمرین ها یا توی نوشتار گفتار با خودتون فکر کرده باشید که از کجا بفهمم the بذارم یا نذارم او ان بذارم یا چیکار کنم. پس این مبحث خیلی مهمی هست که خیلی بعضی وقتا گیج کننده و اعصاب خورد کنه. خب آرتیکل چی هست بچه ها؟ آرتیکل به معنی حرف تعریف هست. ما لزوما در تمام زبان ها حرف تعریف نداریم. مثلا در زبان فارسی ما حرف تعریف نداریم. توی زبان عربی داریم که حالا اگه یادتون باشه یا آشنا باشید تنوین داشتیم یا الف و لام داشتیم. مثلا بعضی از زبان ها آرتیکل دارن، بعضی زبان ها ندارن. در زبان انگلیسی ما 3 تا آرتیکل داریم. Indefinite articles. Indefinite articles. خب یعنی حروف تعریف چی؟ نامعین که ا و ان هستن که معنی یک رو دارن و در جای خاص وقتی که کلی صحبت کنیم یا به چیز خاصی اشاره نکنیم از اونها استفاده میکنیم. حرف تعریف معین چی هست؟ Definite article which is the. پس the اسمش هست حرف تعریف معین و در واقع تنها definite articleی هست که در زبان انگلیسی وجود داره با کاربردهای بسیار فراوان. Now look at the board. If I say give me the book, what does the mean here? Why did I say the book and not a book? The here means that you, the listener, know which book I'm talking about. Actually, it shows that I'm talking about a specific book and you already know about it. We both have an idea about it. خب پس give me the book یعنی کتابو به من بده. اگر به شما میگفتم give me a book یعنی یه کتاب بده، مثلا در مینویسم میخوام یه چیزی زیر دستم باشه میگم give me a book، فرقی نمیکنه کدوم کتاب باشه، چه رنگی باشه، چند صفحه داشته باشه. But when I say give me the book please اینجا یعنی کتابو به من بده، یه جورایی اون کتابو بده. یعنی گوینده و شنونده هر دو میدونن که در مورد کدوم کتاب داره صحبت میشه یا در مورد کتاب خاصی صحبت میشه. پس قانونی که بیشتر از همه برای کاربرد the جواب میده چی هست؟ اینه که وقتی ما the رو به کار میبریم زمانی هست که گوینده و شنونده میدونن در مورد چه چیز خاصی صحبت میشه یا اینکه در فضای حالا اون محلی که هستن، فضای اتاق، کلاس یا هرچی، فقط یکی از اون چیز وجود داره. یا مثلا در جمله امری من به شما میگم open the window please. خب کدوم ویندو؟ میلیون ها پنجره توی دنیا وجود داره دیگه. ولی وقتی میگم open the window قطعا جایی که من هستم و شما هستید حالا 1 یا 2 پنجره وجود داره و مشخصه که کدوم پنجره رو باید باز کنید. پس پرکاربردترین ویژگی یا کاربرد the همین هست که هر دو طرف میدونن. خب in fact we can say the is like the pointing words like this or that. خب یه جورایی مثل این کلمات اشاره‌ای this و that عمل میکنه.
از این قسمت درس به بعد در واقع من این بولت ها، این نقطه های قرمزی که میذارم کاربرد های مختلف ده هست که براتون میگم و حالا یک یا دو تا مثال هم براتون مینویسم که توی جمله ببینید به چه صورت هست و در بخش انتهایی درس هم چند جایی که نباید ده استفاده کنیم رو براتون میگم. پس خوب توجه کنید. The first usage of the is to refer to something which has already been mentioned. refer یعنی اشاره کردن، ارجاع دادن. برای اشاره کردن این کلمه به کلمه میگم چون اینا رو دیگه تو تمام جمله ممکنه شما تکراری ببینید. پس to refer یعنی اشاره کردن. STH رو که تو درس‌های قبلی هم با هم قرارداد بستیم، مخفف چی هست؟ something، چیزی. دیگه کاملش رو براتون نمی‌نویسم. mentioned برای اشاره به چیزی که قبلا بهش اشاره کردیم، قبلا اسمش رو آوردیم. قبل از اینکه مثال رو تخته رو بخونم یه مثال کوچیک و ساده براتون میزنم. مثلا دارم براتون تعریف میکنم که Today I saw a car in front of my house. خب جلوی خونم یه ماشین دیدم. اینجا گفتم a car چون نمیدونیم کدوم ماشین، این همه ماشین پارک، من یه ماشین دیدم. خب کدوم ماشین؟ حالا میخوام توضیحات بیشتر بدم. میگم the car was a luxury sedan and it was the brand new one and the most expensive one. خب اینجا گفتم the car. چرا؟ چون قبل از اینکه توضیح هم شروع کنم اولا دارم توضیح بیشتر میدم در مورد کار و اینکه تو جمله اول گفتم یه ماشین دیدم. حالا وقتی دارم میگم ماشینه اینجوری بود اونجوری بود، این داره ریفر میکنه به ماشینی که قبلا من بهش اشاره کردم، بیانش کردم. Now look at this example. I was walking past Ben's bakery when I decided to go into the bakery and buy some bread. In the first sentence, we have Ben's bakery. We have the name of the bakery. We have already mentioned it. And in the other part of the sentence, we say the bakery. Here, the bakery, we mean by using the bakery, we mean that we are referring to Ben's bakery. خب میگه که من داشتم از نونوایی بن رد می شدم که تصمیم گرفتم برم تو نونوایی و نون بخرم. خب برم تو کدوم نونوایی؟ نونوایی بن، همون که تو جمله قبل اشاره کردیم. پس چون ما قبلا حالا در همین جمله یا در جمله های قبلی اشاره کردیم و اون اسم بیکری رو آوردیم، بعد از اون هر جا بخوایم به اون بیکری اشاره کنیم از the استفاده میکنیم. این شد اولین کاربرد. The second one, assuming there is just one of something in that place, or when we assume that there is only one of something in that place or in a place, we use the. Assume یعنی چی؟ Assume یعنی فرض کردن. یعنی وقتی که فرض میکنیم از اون چیزی که داریم در موردش صحبت میکنیم فقط یکی در اون محل، حالا اون محل حتما اتاق نیست، ممکنه محل زندگیمون باشه، محلمون باشه، اصلا یکی فقط در اون محل وجود داره. For example, we went on a walk in the forest yesterday. خب ما دیروز رفتیم پیاده روی توی جنگل. Which forest? When we say in the forest, قطعاً منظورش جنگلیه که نزدیک محل زندگیش بوده یا توی کل اون منطقه اون جنگله بوده. نمیتونه مثلا جنگل یک کشور دیگه بوده باشه. پس چون در همون محل قرار داره این جنگل، بازم از the استفاده میکنیم. تخته رو پاک کنم و کاربردهای بعدی رو براتون بنویسم. Look at the board. Don't panic. It's really easy. Only 4 rules here and some examples. خب بچه‌ها درس امروز یکم برای ریدینگتونم خوبه. وحشت نکنید، همه اینا قانون نیست. من قانون رو به شکل یک حالا عبارتوار در واقع نوشتم، برای هر کدوم 1 یا 2 مثال زدم. و درس امروز برای ریدینگتونم خوبه چون میتونید بخونید، خود جمله ها رو بخونید و بعد متوجه بشید. میتونید بعد از هر قانون و مثالی که میزنم ویدیو رو پاز کنید، یکم تو ذهنتون تجزیه تحلیل کنید یا خودتون هم یک مثال بنویسید توی دفترتون اضافه کنید و اینجوری کامل براتون جا میفته. We use the in sentences containing relative clauses. خب اصلا relative clause چی هست؟ کوچولو براتون میگم چون حتما یک درس در موردش خواهیم داشت. Relative clauses are clauses in which we define a person or something.
we give more information about it. relative clause در واقع جملات موصولی هستن. در زبان فارسی بهشون میگیم جملات موصولی. در واقع عبارت یا بندی که درون یه جمله دیگه هست و میاد در مورد یک شخص، یک محل، یک چیز توضیح میده، توصیفش میکنه. توی مثال کامل براتون جا میفته. The man who wrote this book is famous. خب ببینید الان این قسمت who wrote this book در واقع relative clause ما هست. relative clause ها این انقدر رو بدونید که وسط جمله اگر دیدید که who, that, which, where اینجور کلمه ها رو دارید اون میشه relative clause. خب در واقع اصل جمله من اگه این تیکر بردارم میشه the man is famous، یعنی اون مرد مشهوره. خب کدوم مرد مشهوره؟ the man, which man? the man who wrote this book is famous. مردی که این کتاب رو نوشته مشهوره. or the man in gray suit is my father. مردی که در کت شلوار توسی هست پدرم هست. خب پس وقتی داریم مشخص میکنیم، داریم توضیح اضافه میدیم، یعنی چی؟ مثل اینکه داریم اشاره میکنیم دیگه، در کت شلوار یا در لباس توسی اون کتاب رو نوشته، یه جور اشاره هست. پس باز هم داریم اون شخص رو خاص و متمایز میکنیم، برای همین the به کار میبریم. To refer to people or objects that are unique. Unique یعنی واحد، منحصر به فرد، یگانه در نوع خود. مثل چی؟ در واقع میدونیم که حالا یا یه دونه ازش تو دنیا هست یا اینکه توی اون پوزیشن، توی اون شغل، توی اون موقعیت یک دونه هست. For example, the moon is so beautiful tonight. The moon یعنی چی؟ ماه. کره زمین یه دونه ماه بیشتر نداره دیگه، پس یونیک هست. or the sun is shining. خورشید ما یه دونه است. or look at the stars in the sky. sky آسمونمون یه دونه است، ستاره هام هر کدومشون در واقع the stars هر کدوم یونیک هستن. یا حالا برای شخص بخوایم مثال بزنیم. The president of France is going to Germany. رئیس جمهور فرانسه داره میره آلمان یا میخواد بره آلمان. خب The president of France میدونیم که آقای مکرون هست دیگه، ولی خب وقتی داریم میگیم رئیس جمهور فرانسه، هر زمان یک رئیس جمهور بیشتر وجود نداره دیگه، پس باز هم یونیک هست. یا مثلا The CEO of Total is coming to our meeting. CEO توی درس شغل اگه یادتون باشه میشد چی؟ میشد مدیرعامل شرکت توتال داره میاد به جلسه ما. خب Before superlatives and ordinal numbers. من هم در درس سوپرلاتیو، صفتهای برترین یا عالی گفتم براتون، هم در درس ordinal numbers، اعداد شمارشی، اعداد ترتیبی براتون گفتم. قبل از هر دوی اینها حتما the به کار میره. چرا؟ باز هم چون واحده، چون خاصه، چون یکیه. When we say John is the tallest student in class, John قد بلندترین شاگرد کلاسه، وقتی داریم میگیم قد بلندترین یعنی چی؟ یعنی از اون بلندتری وجود نداره، پس یه دونه است، تکه. و میبینید که قبل از superlative the آوردیم. Or like for example what I can say, the elephant is the biggest animal on land. فیل بزرگترین حیوان خشکیه. یا This is the third time I've called you today. این سومین باریه که بهت زنگ زدم. بار اول یه زمان خاص بوده، یونیک بوده. بار دوم، بار سوم. The first, the third, the second. خب پس this is the third time. قبل از اعداد ترتیبی هم the به کار میبریم. With decades is a period of 10 years. قبل از دهه ها، وقتی مثلا میگم دهه 70، من با آهنگای دهه 70 مثلا گوش میکنم، یا پدر مادر من در دهه 50 متولد شدم. My parents were born in the 60s. وقتی میگیم in the 60s یعنی دهه 60، یعنی مثلا بین سال 1960 تا 1969 این میشه یک دهه و قبل از 60s the آوردیم. یا حالا به صورت عددی اگر بنویسیم This painting is from the 1820s. این نقاشی مال
دهه 1820 یعنی از سال 1820 تا 1829. حالا دقیق سالش مشخص نیست، مربوط به این دهه است. چند تا قانون دیگه هم داریم بچه‌ها. اما میبینید که تو تمام این قوانین یک چیز مشترکه، همه اینها خاص و تقریبا میتونیم بگیم واحد هستن، مشخصن و یه دونه ازشون هست. خب همچنان با من همراه باشید تا برگردم و بقیه قوانین رو براتون بنویسم. With adjectives refer to a whole group of people. با صفت‌هایی که به یک کل، به یک گروهی از افراد اشاره میکنن هم the به کار میبریم. توی مثال براتون ملموس تر هست. For example, the French enjoy cheese. خب the French یعنی چی؟ یعنی French people. وقتی میگیم the قبل از صفت French که nationality هست میذاریم، یعنی مردم فرانسه یا فرانسوی ها. در زبان فارسی بخوایم ترجمه کنیم ها میذاریم و میبینید که فعلش هم مفرد اومده، چون از اون the متوجه میشیم که کلا این کلمه جمع هست. فرانسوی ها از پنیر لذت میبرن. Tara has given a lot of money to the poor. یعنی تارا به فقرا پول زیادی داده. پس the poor یعنی poor people، یک گروهی از مردم هستن. With family names to refer to the whole family. اگر که با فامیلی، با نام خانوادگی افراد در صورتی که اس گرفته باشه د به کار ببریم، به کل خانواده اشاره میکنیم و مفهوم خانواده رو داره. For example, the Simpsons. کارتون سیمپسون ها رو دیدین؟ The Simpson یعنی خانواده سیمپسون ها. Or the Smiths. حتما فیلم مستر اند میسیز اسمیت هم دیدین. The Smiths means the Smith family. یا مثلا به خانواده ما چی میگیم؟ The والاییز. Yes. Next one, with clauses introduced by only. در عبارت‌ها یا بندهایی که only توش به کار رفته، داره فقط میگه، پس باز داره خاص و منحصر به فرد میکنه. For example, the only tea I like is green tea. تنها چایی که دوست دارم چای سبز. Parts of the house. بخش‌های خونه هم معمولاً یونیک هستن. کاری نداریم که ممکنه که مثلا توی یه ویلایی، توی خونه خیلی بزرگی 4 تا آشپزخونه و 10 تا اتاق خواب باشه، ولی باز هر کدوم از این بخش‌ها چون واحد و منحصر به فرد هستن با the به کار میرن. Like the kitchen. My mom is in the kitchen. We are sitting in the sitting room. میبینید که هر دوتا the داره. و with countries. خب بچه‌ها میرسیم به کشورها و مناطق جغرافیایی. از این به بعد براتون میگم. With countries that their names include the words like kingdom, states and republic. در واقع یه جورایی میتونیم بگیم اگر در اسم کشور نوع حکومتش به کار رفته بود، مثلا جمهوری، پادشاهی یا ایالات هست، در اون حالت the به کار میبریم. For example, the United Kingdom, the United Arab Emirates, the United States or the Republic of Ireland, جمهوری ایرلند. دقت کنید با اسم کشور به تنهایی د به کار نمیبریم. I live in Iran. نمیگم I live in the Iran. ولی اگر به جای ایران بگم the Islamic Republic of Iran، اینجا د داریم. I live in the Islamic Republic of Iran. پس اینو حتما دقت کنید. کشور به تنهایی د نداره. اگر kingdom و state و republic توش به کار رفته بود د داره. With countries that have plural names. اگر اسم کشور جمع باشه حتما باش the به کار میره. Like the Netherlands or the Philippines. Netherlands خودش اس جمع داره، Philippines هم اس جمع داره. With name of geographical areas, rivers, oceans, mountain ranges, groups of islands, canals. خب اسامی محدوده های جغرافیایی از قبیل رودخانه ها، اقیانوس ها و دریاها. Mountain ranges، رشته کوه ها، نه کوه تنها. Mountain ranges. Group of islands، گروهی از جزیره یا همون مجمع الجزایر، مجموعی از جزایر. و کانال ها حتما د باهاشون به کار میره. Like the Persian Gulf،
خلیج فارس the Persian Gulf. خلیج هم یه جورایی چون خیلی بزرگ هست شبیه سی هست، مثل دریا هست. یا the Caspian Sea، دریای خزر، دریای کاسپیان. the Nile، رود نیل the Nile. یا the Atlantic، اقیانوس آرام. برای mountain ranges مثلا میتونیم بگیم the Himalayas، the Andes. ولی بچه ها دقت کنید که اگر اسم کوه باشه با د نمیاد، یعنی ما هیچ وقت نمیگیم the Everest، هیچ وقت نمیگیم the دماوند. اسم کوه به تنهایی بدون د میاد، اما رشته کوه اگر باشه د میگیره. همچنین لیک، دریاچه ها به خلیجای خیلی کوچیک گفته میشه و جزیره به تنهایی اگر بیاد د نمیگیره. پس یک جزیره مثلا کیش آیلند میگیم، خب، یا هوایی آیلند، اینا د ندارن، ولی مجمع الجزایر که باشن د میگیرن. خود فیلیپینز هم مجمع الجزایر هست دیگه. کاربرد بعدی with the names of famous buildings, museums, works of art and monuments. اسامی ساختمان‌های مشهور، شاهکارها یا کارهای هنری، موزه ها و مانیومنت، بناهای تاریخی، آثار تاریخی هم با د میاد. مثل چی؟ The Louvre، موزه لوور، or the Eiffel Tower، برج ایفل. The تاج محل، بنای دیگه. The Empire State Building، این هم یک بنا هست. The Statue of Liberty، مجسمه آزادی آمریکا. یا دیگه چی داریم؟ مثلا The Mona Lisa، The Mona Lisa، تابلوی مونالیزا a work of art هست. پس با اینها هم د به کار میبریم. چند تا دیگه مونده براتون بنویسم و بعد هم براتون میگم که در چه مواردی به هیچ وجه از د استفاده نمی کنیم. خسته که نشدید، با من همراه باشید. With the newspaper names, the name of the newspaper, we use the, but pay attention, not magazines. با اسم روزنامه ها هم د به کار میبریم، مثلا The New York Times، ولی اسم مجله به هیچ وجه د نمیگیره. مثلا مجله ووگ نمیگیم The Vogue، فقط میگیم Vogue magazine. With the names of hotels and restaurants, we use the unless they are named after a person. What does it mean? خب ببینید اینجا من ناتو براتون قرمز نوشتم، بجز مجلات، یعنی اسم مجله ها د نمیگیره. اینجا هم unless رو نوشتم، یعنی اینکه با اسم هتل ها و رستوران ها هم ما د رو به کار میبریم، مگر اینکه، یعنی اینجا به کار نمیبریم، مگر اینکه این اسم شخصی باشه، یعنی اسم کسی رو اون هتل یا رستوران گذاشته باشن. در اون حالت دیگه د به کار نمیبریم. در واقع با اسم افراد، با اسم خاص، مثلا سحر، والایی، د به کار نمیبریم. مثال They're sitting at the Hilton on Main Street، یعنی اونا نشستن توی هتل هیلتون. هیلتون اسم کسی نیست، اسم یک هتل هست، پس د گرفته. ولی اگر این اسم شخص خاصی بود، مثلا براونز بود، دیگه نمیگفتیم at the Browns، میگفتیم they are sitting at Browns، یعنی هتل براون. و آخرین قانونی که من بهتون میگم، ممکنه خیلی دیگه هم باشه که نگفتم، ولی فکر میکنم اینها تقریبا 90% نیاز شما رو کاور میکنه و میتونید دیگه درست بنویسید و تست بزنید و به سوالات جواب بدید. With a proper noun that includes a word which is kind of organization or educational group. اسم خاصی که توی اون اسم خاص یک کلمه‌ای وجود داره که اون کلمه به نوعی به شما یک سازمان رو نشون میده، یا اصلا خود کلمه organization توش به کار رفته، یا اینکه یک گروه آموزشی رو بهتون نشون میده. اینجا دیگه من پرانتز ننوشتم، خودتون اضافه کنید. با university و college we don't use the. پس university و college the نمیگیرن. For example, the United Nations یعنی چی؟ سازمان ملل متحد. Or the World Health Organization، سازمان بهداشت جهانی. خب این organization اصلا توش وجود داره. Or the International Language Institute، مؤسسه زبان بین المللی. اینستیتوت در واقع چی هست؟ یک مجموعه آموزشی هست، یه جور سازمان هست. پس میبینید که با همه اینا د به کار رفته. و
آخرین نکته‌ای که باز تو این قسمت میخوام براتون بگم اینه که با اکرونیم ها د به کار نمیره. اکرونیم چی هست؟ تو فارسی اکرونیم رو معنی کردن سرواژه. یعنی چی؟ یعنی چند تا کلمه داریم، حروف اول این کلمات رو میگیریم میچسبونیم به هم و مثل یک کلمه میخونیم، جدا جدا نمیخونیم. مثل چی؟ مثلا ناسا. خب سازمان فضایی ناسا، این N برای یک کلمه است، A یک کلمه است، S یک کلمه است و این اول حروف رو گرفتن چسبوندن به هم. این یک اکرونیم هست و ما هیچ وقت نمیگیم د ناسا، میگیم ناسا. حالا دوستانی که در ایران زندگی میکنن مثلا شاید براتون پیش اومده باشه ببینید مثلا نزاجا میشه نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی. این حروف اول گرفتن چسبوندن به هم. خب پس با اکرونیم ها به کار نمیبریم. در تخته بعدی که میخوام براتون بنویسم و آخرین بخش درس ماست یه چند تا مورد رو میگم که به هیچ وجه د به کار نمیره. We do not use the in these cases. توجه کنید not با قرمز درشت نوشته شده. در این موارد به هیچ وجه د به کار نمیبریم. First of all, names of cities and countries. گفتم بهتون با اسم شهرها، کشورها د به کار نمیره به جز اون مواردی که در بخش قبلی بهش اشاره کردم که د داشتن. Languages با اسم زبان ها هم به کار نمیره. Spanish, Russian, Italian, French, German. Names of meals اسم وعده های غذایی د نمیگیره مثل breakfast, lunch, dinner, supper, brunch. People's names of course سحر, Tom, Jack, Kate, Lucy. به هیچ وجه اسم افراد د نمیگیره. Titles and names together. تایتل ها رو ما اون درسای اولمون خوندیم، عناوین، عنوان افراد. تایتل غیر از اینکه مستر و مسیز و میس و اینا رو داشتیم، پرزیدنت، دکتر، اینا هم تایتل یا عنوان حساب میشن دیگه. پس با تایتل و اسم که کنار هم باشه ما دیگه د به کار نمیبریم. For example, President Trump, President Obama. در بخش قبلی ولی دیدین که گفتیم the president of France is going to German. اونجا پرزیدنت د گرفت ولی وقتی اسم کنارش بیاد دیگه د نداره. Possessive names, possessive اسمهای ملکی یعنی چی؟ یعنی اسمی که آپاستروفی اس داره یا در حالتی که صفت ملکی داشته باشیم. مثلا وقتی میگیم my father دیگه د نداریم یا my father's car دیگه اینجا د نداریم چون my father خودش father's آپاستروفی اس گرفته. Professions برای حرفه ها، شغل ها د به کار نمیاریم، به کار نمیبریم. مثلا میگیم doctors are really helpful to people, for example. Engineering is a good profession or medicine is something. پس تمام اینا شغل هستن، د قبلشون نمیاد. Months and years با ماه‌ها و سال‌ها هم که قطعاً د نداریم چون ماه‌ها اسم خاص هستن دیگه. August, January, July و 2020 or 2020, 1986 and so on. یادتون باشه که در بخش‌های قبل گفتیم با دهه‌ها د داریم ولی با سال‌ها د به کار نمیبریم. و آخری we do not use the with uncountable nouns با اسامی غیر قابل شمارش به هیچ وجه د به کار نمیبریم. مثلا water, rice, sugar و تمام اسامی قابل شمارشی که حتما به درس قابل شمارش و غیر قابل شمارش مراجعه کنید و ببینید. For example, rice is an important food in Asia. برنج غذای مهم در آسیا هست. Rice is uncountable and we do not use the before it. خب بچه‌ها در بخش آخر درس یه سری تمرین براتون در نظر گرفتم که شما باید جاهای خالی رو با the یا a یا an پر کنید. حتما تمرین ها رو انجام بدید و در اپیزود بعدی حل تمرین ها رو ببینید تا کاملا این درس براتون جا بیفته. That was today's lesson. Hope you found it enjoyable and useful and hope that you learned how to use the accurately. Till next session, take good care of you and goodbye.